ربنا اینی اسکنت من ذریتی، اینجاست زن و فرزند باقی مانده، یک کمکی مواد خوراکه یا آب قطعش است، یک روز دو روزشان میشه. ربنا پروردگار اینی اسکنتو، مساکن ساختم، جاگزین ساختم، من ذریت از اولاد خدا، بوادن در دشتی که غیر ذی زرع، قابل زراعت نیست که در اونجا چیزی کاریده شوه، عند بیتک المحرم، بنزد خانه تو که قابل قدر است، قابل عزت است، محفوظ و محترم است. ربنا پروردگاری را ساکن کردم، لیقیم الصلاة که نماز درست قائم کنه، اشعار زنده نگاه کنه در اینجا. فجعل افئدة من الناس، یا الله بگردان دلهای بعضی از مردم را، تهوی که رغبت کنه، میل کنه، الیهم بسوی از یا قافله های طرف بیایه، ایجای آباد شوه. ورزقهم، تو روزی بده یا الله، من الثمرات از مختلف پیداوارا و تولیدات، لعلهم یشکرون، شاید که یا موحدین باشه نعمتی تو را سپاسگزاری کنه. این گپ عادی نیست. زمانی که شوهر حرکت میکنه و همسر و طفل خرد خود در دشت و بیابان گذاشته، بسیار این دعا را دیگه شما ببینید که در کدام حالت و صحنه گفته باشه که ابراهیم علیه السلام یار اعلام میکنه. محض مادر وقتی فرزند خودش میره به یک سفر تجارت میره، مادر دست در گردن بچه انداخته میباشه و گریان میکنه که بچه‌م بخیر بی، بسیار دلش درد میکنه. آیا پدری که همین قدر فرزند محبوبی که زیر فرمانش حتی تکلم نمیکنه و او سیاسری که یقینا فرمان شوهر خدا دمی حالت میپذیره، دیگه شما چی میگی که چه قسم دعا کرده باشه و چه قسم الله متعال او را نپذیره؟ ببینی انسان همونطور توکلی را نمیگه که تنها همونطور اله کو، دعا از الله متعال طلب میکنه. چی درسای عظیم است. خواهرای ما درس بگیره که به خاطر دعوت دین هر نوع خواهشات دنیا زیر پا میشه، به خاطر که هدف بزرگ است، به خاطر هدف بزرگ هیچ زندگی دنیا را نمیخواه. ابراهیم علیه السلام ما کم نگرفته که برای ما آرد پرتو، برای ما روغن پرتو، برای ما دیگ و کاسه پیدا کو، برای ما خانه پیدا کو، ما اینجا وحشت زده میشم، ما عزت و آبروی میریزه. این گپا را نمیگه، چرا که او در بیت نبوت کلان شده، میفهمه دعوت توحید و ادا کردن مسئولیت ابراهیم علیه السلام از اینکه خیلی بزرگ است، هیچ چیزی را از پیش طلب نمیکنه. شما فامیلای دعوتگرا را زندگیش مطالعات بکنه، اول خدیجه رضی الله عنها را مطالعه بکنه که چقدر ستون استوار در زندگی دعوتی پیامبر صلی الله علیه و سلم است. از همون خاطر است ازواج مطهرات دیگری که محض یک گپ پیدا کرد الله متعال آیات را روان کرد، اذهان ازواج مطهرات تربیه کرد که شما به پیغمبر علیه السلام در مورد زندگی دنیا هیچ چیزی را باید برش خفگان پیدا نکنید، چرا که او اهداف دیگری بزرگ دیگری داره از دعوت، او را مصروف به این گپای دنیا نسازه. یک زنی که یقینا شوهر و همسر دعوتگر داره باید این نقاط و این گپا را مکمل در خیال خود در لحاظ خود نگاه بکنه، فکری از او را مشوش و مضطرب پریشان نسازه در پالوی دیگره، یعنی دیگر طرف فکرش مشوش شوه. چرا دعوتگر اهداف دیگری داره، کارهای دیگری داره، از این که خیلی بزرگ است. یقینا انسان سخت رنج میبره که تو مفکوری تو چی رقم میباشه، هدف چی رقم میباشه، اما تو را وادار به این بسازه که تو در جنجالای خیلی کوچک جزئی زندگی گیر بیایی. بسیار سخت است. من بارها از همون خاطر ترغیب میدم که دختری موحد و بچه موحد دعوتگر اردوش نباشه، بسیار سخت است زندگی پیش بردن، رای دعوت پیش بردن این گپ عادی نیست. اینمی مشکلات ها را در نظر گرفتن و اینمی دشواری ها را متحمل شدن. هاجره یک زن عادی نیست، هاجره کل مشکلات ها را سر دوش خود گرفته و میدانه که توشه یا بوازقیمه دو سه روز بعد مکمل ختم میشه، اما مانع ابراهیم علیه السلام نیست، چرا میدانه که ابراهیم علیه السلام برای نشر توحید الله در سرزمین فلسطین میره و ما اینجا این منطقه را آباد میکنیم. اینطوری فکر یا اینطوری نظریه پیدا کردن هر کس نمیتونه. اینا کسایی میتونه که دین الله پیشش محبت زیاد داره و فقط میگه که رضامندی الله آرزوی ماست. از او خاطر من بارها میگم که کوشش کنی زندگی آینده تانه بسیار دقیق مطالعه کنی، دقیق، بسیار حساب شده، موزون، قدم به عجله نگذاری، تلاش بکنی، خیر است.
لیکن آینده زندگی تان در نظر بگیری که ما خدمت دین در کدام صورت کرده میتونم. شما باور بکنید تور دعوتگرای است که به محض توی کرده و مردکه نه تنها دعوتگری خود از بین برده بلکه نعوذ بالله فاسد درجه اول گشته. و اینطور کسایی هستن که و دعوتگر نبوده اما توسط خواهری که یقینا دعوتگر است و آدم انقلاب در زندگیش پیدا شده. از او خاطر این منزل خیلی طولانی است. انسان باید از شتاب کار نگیره، بسیار دقیق قدم بگذاره، ام خواهری ما و ام برادر دعوتگری ما. این یاد داشته باشه که معاونت در دعوت هر کس نمیتونه. ما یکی از خاطرات خدا براتون میگم. امسایه ها جمع شده بود سری همسر ما که والا مولوی صاحب سرش حکومت آمده بود یا میگرفت گرفتار میکرد. شما باور به الله بکنید همسرم گفته بود، گفت پروا نداره ما وقتی انتظارا را داشتیم هیچ گپی نیست دیگه، ای به خاطر دین الله است درد نداره. یکی از جمله خاطره های خوبی که ما دارم همیشه دعا برش میکنم می نویسته گاهی مانع ما نشده که تو میروی و اینی چیز در خانه وجود نداره یا اینی گپ بین تو رسته. نه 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 نه، قبلا برش گفته بودم که در راه دعوت ما تو مانع نشوی. وقتی که ما در کدام جهت روان بودم هر نوع سختی را باید تو متحمل شوی. الله متعال به کلی دعوتگرا همون قسم زندگی را مهیا و برابر بسازه. دیگه شما تاریخی امی راتمردای دعوت که مطالعه میکنه، اولترین معاون در راه دعوتشان همسرانشان است. پیغمبر علیه السلام خدیجه رضی الله عنها حوصله افزایی میکرد، برش طور گپا را میگفت که او گپ در او زمان به اتم وار قوت داشت. این بسیار مهم است. از او خاطر ابراهیم علیه السلام دعا میکنه که الله ربنا اینی اسکنت، پروردگار ما ساکن ساخته من ذریت از اولادی ما بواد در دشت که غیر ذی زرع قابل زراعت نیست، عند بیتک المحرم، به نزدیک خانه تو، یعنی خانه ای که اول خانه برای عبادت الله در اونجا بنا شده، المحرمی که خیلی عزتمند و محترم است. ربنا پروردگار لیقیم الصلاة، که نماز درست قائم کنه، فجعل افئدة من الناس، بگردان قلبای بعضی از مردم تهوی که رغبت و میل کنه الیهم بسویشان، ورزقهم، تو روزی بدی الله من الثمرات، از پیداوار از میوه ها، لعلهم، شاید یشکرون، یا موحد باقی بمانن شکرگزاری تو را بکنه. ربنا انک تعلم ما نخفی، پروردگار یقینا تو میدانی آن چیزی را ما نخفی که ما نمیدانیم از ما پنهان است، یعنی من نمیدانم حکمت در اینجا چیسته. فقط یگانه چیزی که مورد تسلی قلب ما میشه حکمت پوشیدی توسته، وگرنه در ظاهر همسر ماندن، طفلی که سالا امید برش داشتم او را ماندن و خود تنها رفتن بسیار سخت است. خو یگانه چیزی که سبب حوصله افزایی ما شده و ما را تسلی میده حکمت های تو پنهان و پوشیده است، ما نمیدانیم. ربنا انک تعلم ما نخفی، پروردگار تو میدانی آن چیزی که ما پنهان میکنیم. دعا میکنه یعنی به خاطر مادیات دعا نمیکنیم، حاجت که ما داریم الله بر پنهان است او را تو میدانی. و ما نعلن آن چیزی را که ما اشکارا میکنیم، و ما یخفا علی الله، نیست پوشیده بالای الله من شیء، هیچ چیزی. حکمت ها مصلحتایش فی الارض، در روی زمین هم به الله معلوم، ولا فی السماء، در آسمان هم پوشیده از الله نیست، کلش به الله نمایان است. همین حکمت ما را واداشته که فرزند دود سیاست خود ایجا بگذارم. الحمدلله الذی، الله اکبر، در این طور موقع مصیبت انسان چی باید بکنه؟ چی درس عظیم است. زمانی که مورد فشار قرار میگیری، تکلیف مصیبت قرار میگیری، نعمت الله را در نظرت بیار. کدام نعمته؟ الحمدلله، تمام صفات کمال برای الله است، قابل ستایش ها و مدح تنها و تنها الله متعال است. الذی، ذاتی که وهب لی، بخشش کده برای معلل که برای دی سن سال پیری اسماعیل علیه السلام و اسحاق علیه السلام. ان ربی لسمیع الدعا، یقینا پروردگار ما شنونده دعاست، قبول میکنه دعا را. ربی پروردگار جعلنی، مرا بگردان، مقیم الصلاة، خودی مرا قایم کننده نماز، یعنی مکمل رابطه ما با تو قایم باشه، عبادتی که خیلی اهمیت داره اول مکمل و نمایان باشه. و من ذریتی، از اولادی ما، ربنا پروردگار و تقبل دعا،
دعا را قبول کو یا الله. ربنا اغفر لی، الله بر ما بخشش کو، ولی والده، به پدر و مادر ما، ولی المؤمنین، به کل مؤمنا. مراد از مؤمن مطلق مرد یا زن، مطلق صاحب ایمان میگه. یوم یقوم الحساب، در روزی که حساب قائم میشه الله نمایان شوه اوجا مغفرت و بخشش و آثار بخشش تو یا الله اونجا نمایان شوه که ما بخشیده شده باشیم. کسی که شخصیتی که کل عمر مبارزه برای توحید الله کرده اما ترس از الله داره، طلب مغفرت و بخشش برای خود و برای اولاده و برای پدر و مادر و برای کل مؤمنان میکنه. ما عبادت الله را اج نکردیم اما توقع داریم که بعد وحی سر ما بیاد. اما او مردای بزرگ کل عمر خود فدای دعوت توحید کرده اما بازم از الله متعال حراس داره. میگه مغفرت، اثرات مغفرت تو در روز قیامت سر ما نمایان شود. الله همین قسم اثرات مغفرت الله را سر ما و شما نمایان کنه، وگرنه که رحمت الله نباشه تباستیم. ولا تحسبن الله غافلا، گمان نکوی مخاطب یا پیغمبر علیه السلام الله را غافلا بیخبر عما یعمل الظالمون، از آن چیزی که انجام میده ظالما. کدام جفا ظلمی که در حق تو پیروان تو کرده رایست، در حق دین کرده رایست پیغمبر علیه السلام تسلی میده برش که طور فکر نکنی که از بیخبری الله است، نعوذ بالله. این طور نیست که الله خبر نباشه یا از یا انتقام گرفته نمیتونه، بلکه الله متعال مکمل میبینه، لیکن حکمت تقاضای ازیره کرده که ظالما را موقع بده. انما یؤخرهم، یقینا پسان میکنه یارا عذاب دادنشانه، لیوم برای روزی که تشخص فیه الابصار. دو معنا داره، یکی باز مانده باشه از حرکت نمیکنه امی نظرها چشما، تشخص و امی طور باز مانده باشه فیه دو روز الابصار، از دستی حیبت مکمل استاد شده باشه، یک معنا. دوم تشخص و خیره شوه فیه دو روز الابصار، و این نظرها خود به خود از دستی حیبت جا به جا استاد شوه. مهطعین، دونده ها باشه، می دون مقنعی رؤوسهم، بالا کننده سرای خوده یا پایین انداخته، اردو از لغت ازداد است. لا یرتد الیهم طرفهم، باز نمیگرده نظرایشان از حیبت. و افئدتهم هوا، قلبایشان مکمل خالی باشه، هیچ چیز نه عقل نه دانش نه امید نه طمع، از همه چیز چی باشه؟ خالی شده باشه. حیبت زیاد است در روز. و انذر الناس، با کمال شفقت بین بده پیغمبر علیه السلامی مردم را، یوم از روزی که یاتیهم العذاب، میایه برشان عذاب. فیقول الذین ظلموا، میگویه ای کفار، ای مشرکین که ظلم کردن، ربنا پروردگار اخرنا، ما را پسان که الی اجل، تا یک تاریخ، اگر عذاب دنیا باشه ای گپ میزنه، الی اجل قریب، تا یک وقتی نزدیکه، که نجب دعوتک، که ما اجابت کنیم دعوت تو را. دعوت تو کیسته؟ توحید تو را لبیک بگویم، عقیده کنیم. و نتبع الرسل، تابعداری پیغمبرها را بکنیم. نمیگه که یا الله ما را پسان کو، الی اجل قریب نجب دعوتک، که اجابت کنیم دعوت تو را توحیده. و نتبع الائمه المجتهدین، تابعداری ائمه مجتهدین بکنیم. نتبع الرسول میگه. اولم تکونوا اقسمتم، یک مانا، اگر در دنیا باشه ما را مؤخر کدوم. و انذر الناس، بترسان به کمال شفقت مردم، یوم از روزی که یاتیهم، می برشان العذاب، عذاب. فیقول الذین ظلموا، میگویا مشرکین ربنا پروردگار اخرنا، ما را باز بگردان در دنیا، الی اجل، تا یک تاریخ قریب نزدیک، زیاد عمرم در دنیا ما را ندی، خیلی کم وقت وجا بریم. نجب دعوتک، که بپذیریم عقیده توحید تو را. و نتبع الرسل، تابع داری پیغمبر بکنیم، در نقش قدم پیغمبر روان شیم. الله میگه ولم تکونوا اقسمتم، آیا شما نبوده که قسم میخورده من قبل و پیش از در دنیا، میگفتی ما لکم من زوال، اج نیست برای شما زوال، شما فانی نمیشه. اگر که به مرگ انفرادی خو قائل بوده، اما به طریق مجموعی سری دنیا فنایش شما عقیده نداشته. حالی هم نظامای کفری کمونستا همی عقیده را داره که دنیا فنا نمیشه، یعنی طور نسل به نسل پیدا شده فنا شده میره. لیکن این قسما را وام دو زمان هم خورده بود. و سکنتم فی مساکن الذین، اسباب بیدار کننده و هوشیار کننده برای شما زیاد آمده بود، اما شما از او درس نگرفته.
و سکنتم شما سکونت گزیده فی مساکن الذین در جاهای کسانی که ظلموا انفسهم که سری نفسهای خود ظلم کرده بود، شرک کرده بودن. کسی شرک میکنه، معصیت میکنه، سری نفس خود ظلم میکنه، نفس خود به عذاب الله پیش میکنه. و تبین واضح شد لکم بری شما کیف فعلنا بهم چه قسم معامله کرده بودیم بالای قومای سابقه. و ضربنا لکم الامثال بیان کرده بودیم برای شما مثال ها را. اینجا بودایی ها بود، آریایی ها بود، رقم زورا داشتن یا خیلی کلشان، اما مالی در جایشان چیسته آباد شدیم. چرا از ما درس نمی گرفته؟ و قد مکروا مکرهم یقینا یا چالش های خدا، امو برنامه های خدا، برنامه های پنهان و سازش های خدا کردن. و عند الله مکرهم بنزد الله متعال سازش های از یا که آیا قدر و قیمت داره، به هدف میرسن یا نه. و این کان مکرهم لتزول منه الجبال چند ماناست؟ اگرچه بود مکرهم سازش های از یا لتزول دور میشد منها از زمین مکر الجبال و کوها، آنقدر سازش ها کردن که اگر چی میکردن چی توسط مکرای خود کوها را دور میکرد، کوها دور میشد. امروز هم کفار همین قسم سازش ها و مکاری ها داره، یعنی کوها هم زایل میشه اگر یا بخوان، اما الحمدلله اسلام چی نمیتونن. یک مانا. دوم و این کانه یقینا بود مکرهم مکرشان لتزول که دور میشد منو از زمین مکر الجبال کوهام دور میشد. اینقدر بزرگ سازش ها کردن لیکن کامیاب نشدن. دو. سوم و این کانه نبود مکرهم لتزول سازش های از یا پلانه از یا لتزول تا که دور شوه منو از زمین مکرشان الجبال کوها. این جمانه است که مکرشان چیست؟ آیا کوها را دور کرده میتونه؟ مراد از پیشش است که مؤمنایی که ایمانی قوی داره به مثل کوها استوار است. سازش‌های از یا در مقابل عقیده و ایمان مؤمنا نمیتونه که مقاومت بکنه. از او خاطر کل سازش‌ها را الله متعال از کفار قطع خاک یکسان میکنه. فلا تحسبن الله تسلیم ده پیغمبر علیه السلام چرا زیاد ترساند قوم خدا. گمان نکنی پیغمبر علیه السلام یا مخاطب، گمان نکنی سری الله مخلف وعدی که او مخالفت وعدی خدا بکنه، رسوله همراه انبیاء علیهم السلام که کدام وعده کرده. الله وعده کرده که انبیاء علیهم السلام نصرت و پیروزی نصیب میکنه، قومایشان الله متعال هلاک میسازه. نمیگذاره که همین قسم انبیاء علیهم السلام در حالت شکنجه و زور و ظلم و پیروانش باقی بمانه، بلکه وعده دائمی الله است. ان الله یقینا الله متعال عزیز زبردست ذات است، هر اراده را که بکنه نافذ شدنی است. کسی مقابله و توانی اراده منع کردن اراده الله را نداره. ذو انتقام صاحب انتقام است، یعنی الله انتقام گرفته میتونه. یوم تبدل الارض روزی که تغییر داده شود زمین غیر الارض غیر از زمین، و السماوات و روزی که آسمان هم تغییر داده شود غیر از آسمان ها، و برزو ظاهر می شوند یا پیش می شوند لله خاص برای الله الواحد که یک و یک تاست ملکت و پاچایش، القهار که زبردست و غالب سر کل کائنات است. اونجا باز معلوم میشه مراد از تغییر و تبدیل زمین یا ذاتی است یا وصفی است. ذاتی ایمانا که زمین اما کمل از بین ببره آسمانه. همینطور چی سوال شد، عایشه رضی الله عنها از پیغمبر اسلام سوال کرد که این زمین آسمان از بین بره مردم کجا می باشه؟ پیغمبر اسلام برش گفت سری پل است، سری جسر است، یعنی سری یک پل است مردم می باشه. یا است که نه همین زمین آسمان است اما این صفاتش تغییر میخوره، این کنجلوکی و این گپا ما کمل زمین هموار میشه، الله متعال این صفات را تغییر میده. یعنی این زمین و آسمان صفاتای دنیویش باقی نمیمانه، اخروی میشه و با یک الله متعال همه مخلوق که قهار و زبردست است پیش میشه. و ترى المجرمین تو میبینی گناهگارا را، مجرما را، کسایی که جرم کرده از شرک گرفته تا ادناترین جرمه، اگر الله متعال معاف نکرده باشه یوم ایزین در روز مقررین یکی با دیگه بسته شده می باشه فی الاصفاد زنجیرا. دو معنا داره ای مقررین، امی مجرما هر کدامشان در پایا گردنایشان زولانه دستا قطی گردن یک جای شده، پایا قطی گردن یک جای شده بسته شده که باز در جهنم انداخته میشه. الله نگاه کنه ما را. یک دومیست که نه تمام گروه های مجرم هر کدامش علیده الله، زناکارا علیده، سودخورا علیده، لوتیا علیده، فحاشیا و عریان والا علیده، غیبتگرا علیده، دروغگویا علیده، حرامخورا علیده، دزدی کردنیا علیده، بدعتیا علیده، کلش همیطور، کلشان در زنجیرا
یک یک خیل بسته شده می باشه. سرابیلهم من قطران، پیرانایشان من قطران از گوگرد است. امو دوایی است که وقتی شترها را گرگ بزنه بازو را میزنه. او قدرت الله زود آتش میگیره. پیرانایشان این می باشه. و تخشا وجوههم النار، پوشانده می باشه رویایشان آتش یک دم. چرا آتش جهنم است، از درون لمبه میکنه. لیجزی الله، عاقبت امری میشه که پاداش بده الله کل نفس، هر نفس ما کسبت، آن چیزی که کسب کرده. در اون دنیا عمل خودت است، فقط چی عمل کرده همو عملت است. از همون خاطر زیادتر مفسرین میگه که اونجا عمل خودت، امی عمل خودت مجسم میشه، برات پیش میشه که کدام عمل نیک انجام داده. ان الله سریع الحساب، کسی نگویه که مخلوقه که محاسبهش از چقدر عمرش میکنه. الله جلد حساب کننده است. این سوالات در زمان سابق یک نوع شک و تردد در قلب مردم ایجاد میکرد که قدر مخلوق بازی کلی اعمال از بین رفته، چیز وجود نداره، چه قسم محاسبه شود. سخن میگم اینا خلاص شدید باقی نمانده. اما علم بشر توانست که سخنها چی شود، پس ثبت شود، در فیته ثبت شود، در CD ثبت شود، کلش باقی مانده یا کلش بجا است. بلکه آلی خود تحقیقاتی شد که کل سخنها که از آدم علیه السلام تا آلی رشد در فضا چی است، موجود است. تنها تفکیک نمیشه که سخن چیسته. دنیا آلی تلاش داره که سخنهای پیغمبران را جدا کنه و شناسایی شود. همچنان محاسبه خواهی آنقدر برای ما و شما واضح شد توسط کامپیوترها و آلات چیسته بگه جدید که هیچ جیگه دیگه شک و شبهه به انسان باقی نمیمونه. وقتی انسانی قدر قدرت داره، الله متعال چه قدر قدرت داره. سوره ابراهیم خلاص میشه و آخری آیتش است در اینجا، اول سوره و آخر سوره. زندگی ابراهیم علیه السلام همین بود، ابتدا توحید و انتها توحید، مکمل توحید، دعایش توحید، کارش توحید مکمل، فقط ازاله بتا و انحرافات، مبارزه با همه شرک و بت پرستی بود. ابراهیم علیه السلام سرمشق زندگی ماست اگر به ملت عزیزیم، باید امیر رقم هدف داشته باشیم. از او خاطر آخر آیت قرآن کریم اعلان میکنه هذا بلاغ للناس. این قرآن کریم ایک صورتی که بیان شدی کتاب الله متعال بلاغ للناس، مبلغ احکام الله است برای کل مردم. اینجا برای قومی خاص نیست، منطقه خاص نیست، نجات خاص نیست، با کل مخلوق که تا روز قیامت آمده نیست. این قرآن کریم مبلغ است، احکام الله متعال برش میرسانه. وظیفه کسایی هستند که خود وارث انبیا میگیره کلام الله را به مردم بیان کنه، برسانه. چرا میرسانه؟ اولش هذا بلاغ للناس، این مبلغ است، رساننده احکام الله است للناس برای مردم. چرا؟ لیعملوا به، که عمل سری کتاب الله بکنه، سری احکام ازی یکی. ولینذروا به، که بیم داده شود توسطی کتاب بکی به مردم که عذاب الله آمده نیست. و اصل هدف قرآن کریم ولیعلموا انما هو اله واحد، که بدانن عقیده توحید الله، یقین کنن که الله یکی است، الله یکی است. لیعلموا انما هو اله. بله احکامی قرآن کریم خو خیلی زیاد است. چرا گفتیم بلاغ للناس، رساننده احکام الله، پیام الله، فرمان الله برای مخلوق است، لیکن در رأس و دستر فرستش اولین سخن است لیعلموا، که بدانن علم برش حاصل شود انما هو اله واحد، که الله یک الله است، معبودی بر حق یکی است، هیچ شریکی نداره، دیگه کس قابل عبادت نیست. این در رأس قرار داره. از همون خاطر هر پیغمبر که آمد اول بیان و تبلیغش توحید الله بود. اول بیان و توحیدش یا بیان و تبلیغش چیست؟ محو شرک و بت پرستی بود. فقط این را بیان کرده بود. ولیذکر اولو الالباب، دیگه که نصیحت بگیره صاحبان اندیشه و مغز، کسایی که عقل داره یا پن بگیره از قرآن کریم. هر کس از قرآن استفاده نمیکنه. یکی از جمله اسباب خوشی ما ان شاء الله امیست که ما با قرآن میشینیم، با قرآن رابطه داریم، دوست داریم که قرآن را بشنویم. ان شاء الله در جمله اولو الالباب برویم. خو لیکن تذکر این را میگه که اثری نصیحت در وجود انسان دیده شود. بارها براتان گفتم اگر این قرآن کریم انقلاب عظیم در زندگی ما، در حرکت ما، در اخلاق ما، در عقیده ما پیدا نکرده بود، دیگه تو فکر بکن که هیچ قرآن نشنیده ای. چرا؟ به خاطر اولو الالباب هم خود خطاب کرده نمیتونی. اولو الالباب وقتی میشی اثرات بیانات قرآن در زندگی ما نمایان شود، الله همونطور نمایان هم بکنه. و مهمترین گپ که قرآن آمده هدفش بسیار هدف داره. اول هدفش محو شرک
و اثبات توحید و یکتاپرستی برای کیست؟ الله متعال. این عقیده است که تمام چیزا خوبی ها نشأت و سرچشمه از این عقیده میگیره. الله به فرد مسلمان این عقیده را نصیب بکنه. الله متعال هر کس از شرک نگاه بکنه. اما دشمنی سرسختی ما که طبع خونریزی ما را داره، الله برش هدایت توحید بکنه که هم در جنت بره. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.